容易让两次。نه مشهد عینک گرفتیم؟ نارمک Şu kaydı aslında olmuş değil mi? Valla. Şu kaydı aslında olmuş. اگه یه موقع اومد یه موقع بیرونه هستش که بعد ما خورده منطقه بذاره روشن کنه روشن نکنه نمیتونه 435 اولیه کمپیه مشمع به هم میدید نمیخوای به من بگی روشن کن
بزنیم ولی که ما بندیم. سلام. الان چرا من اون بره بیکارم خیلی هم بیکارم
اینو یادم هفته پیشو میگی درسته اسمش من به زندان تو عادت دارم. یه مرد شما رو می‌بینیم